مراسم گیمزکام به میزبانی جف کیلی در شهر کلن آلمان برگزار شد که کلی نمایش‌های خفن از بازی مختلف رو توی مراسم دیدیم و طبق شایعاتی که از قبل هم منتشر شده بود بازی ایندیانا جونز هم از انحصاری ایکس باکس قرار برای پلی استیشن هم منتشر بشه. توی این ویدیو تریلرهایی که در مراسم گیمزکام نمایش داشتن رو با هم مرور می‌کنیم و بررسی می‌کنیم که این سیاستی که ایکس باکس در پیش گرفته به نفع هواداران ایکس باکس خواهد بود یا به ضررش. تریلر سینمایی بوردرلندز 4 ساخته شرکت گیرباکس توسط شرکت توکی منتشر شده یک شوتر ابرشخص نقش‌آفرینی اکشن است که با چاشنی طنز درون بازیش یک بازی جذابه که توی این تریلر چیز خاصی از گیم پلی بازی و کلا اطلاعات بازی ندیدیم و صرفا یک تریلر سینمایی بود و مشخص شد که در سال 2025 برای کنسول‌های نسل نهم و پی سی منتشر میشه. نمایش خیره کننده بازی بعدی مربوط میشه به کال آف دیوتی بلک آپس 6 که مشخص شد که این بازی داره 16 مپ و همچنین یک حالت زامبی خفن هستش. تریلر مربوط به کمپین بازی است که استودیو ریون و تریاک با هم دیگه دارن میسازنش. توی تریلر بخش‌های جاسوسی و مخفی‌کاری بازی رو دیدیم که وایب خیلی جالبی داشت و اینطور که از تریلر مشخصه با یک کمپین فوق‌العاده و اکشن طرف هستیم. شوتر بازی هم خیلی خفنه و قابلیت شیرجه زدن و خوابیدن روی زمین و تیراندازی کردن هم خیلی بالاتر شده و گیم پلی بازی رو جذاب‌تر از قبل کرده. همچنین از گجت‌های مختلفی مثل ماشین‌های کنترلی و چاقوهای مختلف برای پرتاب کردن میتونیم استفاده بکنیم. اوپن بتا بازی در تاریخ 9 شهریور منتشر میشه که حتما گیم پلیش رو براتون توی کانال قرار میدم، پس حتما کانال رو دنبال بکنید و این بازی هم در تاریخ 4 آبان به صورت رسمی منتشر میشه. دوستان من خیلی به این نسخه از کال آف دیوتی امیدوارم و هایپم براش و مطمئنم که قراره با یک کال آف دیوتی خیلی خفن و اکشن و به سبک کال آف دیوتی قدیمی طرف باشیم و کمپین خیلی طولانی و پرپیمونی داشته باشیم که اینم بگم که بازی بیش از 4 ساله که در دست ساخته و از روز اول ارزم به روی سرویس گیم پس قرار میگیره. بازی بعدی از استودیوی تگلند بازی دایلات د بیست هستش که اسپیناف بازی اصلی هستش و 20 ساعت گیم پلی داره. شما در این بازی ابرشخص در یک جهان اوپن ورلد آخرالزمانی به کشتن زامبیا میپردازید و پارکور هم در بازی وجود داره. از همین الان میتونید به لیست خریداتون این بازی رو اضافه بکنید، اما اینو بگم که تاریخ عرضه برای بازی مشخص نکردن و این به عنوان یک بازی جدا و مستقل از بازی اصلی هستش. این نکته هم بگم که کسانی که نسخه دیلوکس دایلایت 2 رو خریداری کرده بودن میتونن این بازی رو رایگان تجربه بکنن و این بازی برای کنسول‌های نسل 8 و 9 قراره که منتشر بشه. بازی ایندیانا جونز نمایش جذابی داشت که تروی بیکر صداپیشه افسانه‌ای در حال صحبت کردن در مورد بازی بود و گفت که زمانی که بچه بودم فیلم‌های ایندیانا رو دنبال می‌کردم و فکرشو نمی‌کردم که من کسی باشم که قراره یه روزی بازیگر و صداپیشه این کاراکتر باشم. طبق اعلام ماشین گیمز استودیو سازنده این بازی بزرگترین عنوانی هستش که این استودیو تا به حال ساخته. وقایع این بازی در لوکیشن‌های مختلف مثل هیمالیا و مصر اتفاق میفته و مکان‌های تاریخی و معروفی در این بازی به تصویر کشیده خواهند شد. از محتویات ادیشن‌های مختلف بازی هم رونمایی شده که در نقشه کره زمین نسخه کالکتور ادیشن بازی نام پرسپولیس دیده میشه که بعید نیست یک مرحله از این بازی در مکان‌های تاریخی در ایران اتفاق بیفته. این بازی در تاریخ 19 آذر که دقیقاً روز تولد من هستش برای پی سی و ایکس باکس منتشر میشه و از روز اول عرضه روی سرویس گیم پس قرار میگیره. همچنین همونطور که از قبل شایع شده بود که در این مراسم بازی دیگری از انحصار ایکس باکس قرار خارج بشه، بازی ایندیانا جونز قراره که در اوایل سال 2025 برای کنسول‌های پلی استیشن هم منتشر بشه که این خبر خیلی خوبی برای طرفداران پلی استیشن است، اما طبیعتاً این خبر به مذاق ایکس باکس برندها اصلاً خوش نمیاد. این مورد هم باید بگم که فیل اسپنسر پارسال اعلام کرده بود که بازی‌های ایندیانا جونز و استارفیلد عناوینی هستن که برای پلی استیشن منتشر نمیشن که اینجا باز هم فیل اسپنسر به مخاطبان ایکس باکس دروغ گفته و متاسفانه. این خبر رو باید بهتون بدم دوستان که دیگه بازی انحصاری برای ایکس باکس معنی و مفهومی ندارن و به زودی خیلی از عناوین مهم و بزرگ دیگری از عناوین انحصاری ایکس باکس قراره که برای پلی استیشن هم منتشر بشن و ایکس باکس در زمینه فروش کنسول‌هاش نسبت به پلی استیشن و نینتندو کاملا شکست خورده و خودش همین موضوع رو میفهمه و به خاطر همین موضوع چند وقتی هم هست که کلا دیگه تبلیغات فروش کنسول‌هاشو متوقف کرده و تمرکز اصلی خودش و سیاست اصلی خودش رو گذاشته روی سرویس اشتراکی گیم پس و کلاود گیمینگ که به نظرم توی این زمینه کاملا هم موفق بوده نسبت به رقیب خودش یعنی سرویس پلاس. دیگه چیزی به نام انحصاری و کلا فروش کنسول و اینجور چیزا وجود نداره و این موضوع دیگه برای ایکس باکس تموم شده هستش و تمام تمرکزشون رو روی فروش سرویسشون و کلاود گیمینگ گذاشتن و ایکس باکس داره میره به سمتی که تبدیل بشه به بزرگترین ناشر صنعت ویدیو گیم و همونطور که می‌بینید استودیوهای بزرگی رو خریده و میخواد خریداری بکنه و این پولا رو از کجا میاره و از طریق همین فروش بازی‌هاش روی کنسول‌های رقیب مثل پلی استیشن و فروش سرویس گیمینگش به نام گیم پس آلتیمیت و این پولایی که به دست میاره رو دوباره میتونه بره باشه شرکت‌ها و ناشرای بزرگی رو خریداری بکنه و اینطور که
این اواخر اخبار رسیده در حال مذاکره هستن با شرکت وارنر که ایکس باکس این شرکت و استودیو رو بخره و بتونه که صاحب تمام آی پی آی این شرکت بشه، که این هم خبر خیلی جذابی میتونه باشه و اگه اتفاق بیفته مطمئن باشه که بازی‌های این شرکت هم همگی به صورت کلی روی سرویس گیم پس قرار میگیرن. پس دیگه خودمون رو نباید درگیر مسائل انحصاری بکنیم. کلا صنعت گیم دیگه تا چند سال آینده احتمال زیاد دیگه همچین بحثی درش وجود نداره و هیچ بازی انحصاری نیست و همه میتونن بازی‌های کنسول‌های مختلف رو تجربه بکنن. حداقل ایکس باکس این مسیر رو شروع کرده و آغاز کرده. باید ببینیم که در آینده آیا پلی استیشن هم همچین کاری میکنه یا خیر، که به نظر من میتونه بعید باشه همچین کاری. به نظرم سورپرایز مراسم گیمزکام قطعا معرفی نسخه جدید بازی مافیا به نام اولد کانتری هستش که خیلی وایب سنگینی داشت و هایپ اون رو برای بازی حسابی بالا برد. این عنوان بیش از 3 ساله که در حال توسعه هستش و واقعی داستانی بازی در سال 1900 هستش در شهر سیسیل ایتالیا جریان داره. این بازی در این نسخه قرار روایت خشن‌تر و جدی‌تر از عناوین قبل این فرانچایز رو ببینیم که قرار به ریشه‌های این سری بازگرده و به طرفداران روایت عمیق خطی به همراه سوال و وایب یک فیلم مافیایی کلاسیک رو هدیه بده. این بازی در تاریخ نامشخص از سال 2025 منتشر خواهد شد و در ماه آذر اطلاعات بیشتر از این بازی به دستمون میرسه. بازی رلیمال از سازندگان لیتل نایتمرز که یک آی پی جدید هستش، یه بازی ترسناک روانشناختی هستش که قراره به زودی برای کنسول‌های نسل نهم و پی سی منتشر بشه. اگه بازی لیتل نایتمرز یا برامبل رو تجربه کرده باشین قطعا از این بازی هم خوشتون میاد. این بازی رو میتونید دو نفره آنلاین یا لوکال آفلاین با هم دیگه تجربه بکنید. داستان بازی در مورد یک خواهر برادر یتیم هستش که میخوان دوستان خود را از یک ماجراجویی وحشتناکی نجات بدن. تمامی هیولاهای داخل بازی هم شخصیت‌های پیچیده‌ای دارن و مکان‌های مرموزی در بازی هستش که قابل کاوش هستن همشون. سازندگان بازی وعده دادن که بازی قراره که غمگین‌ترین و تاریک‌ترین داستان را در بین تمامی بازی‌های صنعت ویدیو گیم که دارای جهان دارک و بدون ذره امید هستن داشته باشه. بازی بعدی که نمایش داشت یک بازی بسیار خشن و بزن بکش برو جلوی خونین سبک هک اند اسلش هستش که وایب بازی‌های نسل هفتمی رو داره که قرار اوایل 2025 برای کنسول‌ها و پی سی منتشر بشه. بازی آنون آویکینگ هم که بازیگر یه نفر در سریال ویچر صدا پیشه و نقش اصلی این بازی است به نمایش جذابی در این مراسم داشت که این بازی قرار در تاریخ 18 اکتبر منتشر بشه و فعلا چیزی از پلتفرم مقصد این بازی مشخص نشده. تریلر نسخه سوم بازی لیتل نایتمرز هم به نمایش درآمد که استودیو سوپرمسیو گیم مسئولیت ساخت این بازی رو به عهده داره و این بازی هم به صورت دو نفره آفلاین و آنلاین میتونید با دوستاتون تجربهش بکنید. بازی لیتل نایتمرز از اون دسته بازی جذابی است که بر پایه همکاری دو نفره پیش میره. ترس روانشناختی بازی در کنار معماهای جذاب بازی رو به شدت سرگرم کننده و جذاب کرده. تاریخ عرضه‌ای هم برای این عنوان فعلا در دسترس نیستش. خب برسیم به نمایش جذاب بازی دلتا فورس که یک بازی شوتر اول شخص جذاب و خفنه که در نسل هفتم ترکونده بود. بازی هم کمپین داره و هم میتونید آنلاین با دوستاتون پلی بدید و هیجان بالایی توی تریلر بازی هستش و تخریب پذیری بالایی داره طور که در تریلر داریم مشاهده میکنیم که این بازی هم قراره در اواخر سال 2025 منتشر بشه. نمایش بعدی مربوط به بازی مارول ریوالز هستش که کاپیتان آمریکا و وینر سولجرز رو در تریلر بازی دیدیم که قراره در تاریخ 6 دسامبر 2024 این بازی برای کنسول‌های نسل نهم و پی سی منتشر بشه و اینم بگم که از روز اول عرضه همه اپراتورهای بازی رایگان هستن و میتونید هر اپراتوری که خواستین رو انتخاب بکنید. نسخه جدید بازی مانستر هانتر هم به نمایش درآمد که در این بازی کلا باید برین و هیولاهای مختلفی رو بکشین که در این نسخه میتونید با دوستاتون هم بازی رو به صورت کوآپ تجربه کنید که این هم نکته جالبیه. طراحی هیولاهای بازی هم هر کدوم شخصیت و نقاط ضعف مختلفی دارن که خیلی خوب از کار در اومده و این بازی هم قرار در سال 2025 برای کنسول‌های نسل نوین و پی سی منتشر بشه. بازی گنشین ایمپکت هم قراره که در 20 نوامبر واسه کنسول‌های ایکس باکس عرضه بشه برای سرویس گیم پس قرار بگیره که اینو باید بهتون بگم که جزء بازی خیلی خوبی هستش که جهانی بزرگ و غنی داره و توش میتونه حسابی به ماجراجویی بپردازه. البته اگه از این سبک بازی‌ها خوشتون میاد و به این سبک بازی‌ها علاقه دارید. نمایش کوتاهی هم داشتیم از بازی وارهمر اسپیس مارین که 9 سپتامبر 2024 میاد و به نظر بازی خیلی خفنی میاد. این بازی هم برای کنسول‌های نسل نهم و پی سی منتشر میشه. بازی شوتر اول شخص زامبی کشی هم به نام نو مور روم این هل 2 هم به نمایش درآمد که به نظر گیم پلی خونین و هیجان انگیزی داره و تاریخ عرضه‌ای هم برای این بازی مشخص نکردن. بازی بعدی به اسم لاست رکورد از دنیای لایو ایز استرنج هستش که توی این بازی ها داستان بازی حرف اول رو میزنه و با توجه به تصمیمات مختلفی که در طی بازی میگیرید داستان بازی رو رقم میزنه.
این بازی هم قراره که در سال 2025 برای کنسول‌های نسل نومی و پی سی منتشر بشه. خب دوستان این بود از بهترین بازی‌های مراسم گیمز کام که معرفی شدن و با هم دیگه مرورشون کردم و بهتون معرفی کردم. تا اینجا این کار، اگه ویدیو دوست داشتین ممنون میشم که برای حمایت از من شده این ویدیو رو لایک بکنید و کانال منو حتما سابسکرایب داشته باشین و در ادامه هم بریم که یه سری اخبار کوتاه در مورد حواشی و اطلاعاتی که بعد از مراسم درس کرده بهتون معرفی میکنم و اطلاع رسانی میکنم. کنسول‌های جدید ایکس باکس قراره که در 23 مهر ماه عرضه بشن. مراسم بزرگ بعدی که در پیش داریم مراسم گیم آوارز هستش که 22 آذر ماه برگزار میشه و در این مراسم قراره که بهترین بازی سال 2024 یعنی همون گوتی سال مشخص بشه. همچنین از کنترل‌های جدید ایکس باکس برای افراد دارای معلولیت و کم توان جسمی هم رونمایی شده که به نظرم حرکت خیلی جالبی هستش و خوبه که این کمپانی به فکر افراد معلول هم هستش. رسانه دیجیتال فاندری از کیفیت بازی استالکر 2 روی ایکس باکس سری ایکس شگفت زده شده و از عملکرد فنی بازی به شدت تعریف کرده. این بازی به صورت 60 فریم و با کوالیتی بالا روی ایکس باکس سری ایکس اجرا میشه. پس مشخص میشه که علت این همه تأخیری که سازندگان بازی روی بازی زدن به خاطر بهبود عملکرد بازی بوده و قراره که با بازی به نظر خیلی خوبی طرف باشه. بس الحاقی دیابلو 4 هم که محتوای اضافی و یک کلاس جدید رو به بازی اضافه میکنه در تاریخ 17 مهر ماه قراره که منتشر بشه. آپدیت جدید استارفیلد هم با حجم 18.5 گیگابایت در دسترس قرار گرفته که علاوه بر وسیله‌های نقلیه که به بازی اضافه کرده، حالت 60 فریم و 40 فریم نامحدود رو به ایکس باکس سری اس اضافه کرده که تا قبل از این اخبار فقط در انحصار کنسول‌های ایکس باکس سری ایکس بودیم به حالت 60 فریم و 40 فریم. خب دوستان اینم از ویدیوی مراسم گیمز کام که با هم دیگه تریلرهای خوب بازی رو مرور کرده و حتما توی بخش کامنت بهم بگین که به نظرتون این سیاستی که ایکس باکس در پیش گرفته و بازی‌های انحصاری خودش داره برای کنسول رقیب و پلی استیشن مخصوصا منتشر میکنه چی هستش و بگین که آیا از مراسم راضی بودین نبودین، مراسم در چه سطحی بود و اگه این ویدیو رو دوست داشتین ممنون میشم که حتما لایکش کنید و کانال منو حتما دنبال بکنید که قرار کلی ویدیوهای خفن گیمینگ داشته باشیم و با هم دیگه کلی اینجا خوش بگذره. خیلی خوشحال شدم که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. دمتون گرم. تا این ویدیو دیگه دوستان فعلا پیس اوت.